اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی اشرف الانبیاء و المرسلین الذی سمی فی السماوات باحمد و فی الارضین بأبی القاسم محمد. صلی الله علی اهل بیت الطیبین الطاهرین المعصومین، اولهم مولانا امیر المؤمنین و خاتمهم مولانا الثانی عشر المهدی المنتظر عجل الله تعالی فرجه و سحر الله مخرجه. این دعای شریف رو همه با هم زمزمه کنیم. اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتک یا صاحب الزمان، تو در پی خود قافله داری، در سلسله دو سلسله داری. دانم که تو از منتظرانت گله داری، سوگند به اشکی که تو در نافله داری. با یک نگه خود مثل ما را تو طلا کن، آن چشم که روی تو ببیند تو عطا کن. آقای منی ابن زهرا، مولای منی ابن زهرا. جواب بده. آقای منی ابن زهرا، مولای منی ابن زهرا. ای گم شده مردم عالم، به کجا
اجتماعی هر جمعه همه چشم براهیم آقای منی ابن زهرا مولای منی ابن زهرا آقای منی ابن زهرا مولای منی ابن زهرا. تعجیل در ظهور امام زمانمون و تبریک این ایام به وجود مقدسشون صلواتی عنایت بفرمایید. دیروز در تفسیر این آیه شریفه از سوره مؤمنون اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الذین هم لاماناتهم و عهدهم راعون، یکی از نشانه های مؤمنین بیان شد که ادای دین و امانت و وفای به عهد بود و خدمتتون عرض کردیم که چقدر این امانت معنای گسترده‌ای داره، از کمترین حدش که در این عالم وجود میشه همون چیزایی که من و شما به هم دیگه قرض میدیم و امانت میدیم تا بالاترین مرتبهش که میشد یواش یواش میمدیم بالا، بدنمون، سلامتیمون، وجودمون و بالاترین رتبه اون ولایت امیرالمؤمنین علیه السلام که خداوند متعال این امانت رو بر دوش انسان گذاشت. معنای وسیع این امانت رو ما فهمیدیم. در بیان شریفی آقا و مولامون امیرالمؤمنین علیه السلام می‌فرمایند افضل الامانه الوفاء بالعهد، یکی از با فضیلت ترین و چه بسا با فضیلت ترین امانتی که خداوند قرار داده وفای به عهده. عرض کردیم دو روی سکه حضرت میفرمایند که نه، تازه وقتی که طرف امانت دار شد یکی از با فضیلت ترین ها و بهترین هاش تازه وفای به عهد. یک وفای به عهد ساده چه کارهای بزرگی میتونه انجام بده و یک عدم وفای به عهد چه مشکلاتی رو میتونه در پی داشته باشه. مثل اون داستان پادشاهی که از قصرش اومده بود بیرون، رفته بود شکار، وقتی برگشت هوا بسیار سرد بود، نگاه کرد دید سربازش دم در قصر داره کشیک میده ولی لباس گرمی با خودش نداره و داره از سرما به خودش میلرزه. وقتی که پادشاه این حالت رو دید بهش گفتش که تو همینجا منتظر باش، من میرم برات لباس گرمی میارم تا از این سرما نجات پیدا بکنی. و وارد قصر شد. گذشت پادشاه فراموشش شد که همچین وعده‌ای به اون پاسبون و اون کشیکچی که دم در بود داده بود. صبح اومد دید اون پاسبون از سرما جان داده، یه برگه هم بغل دستشه، نوشته بود که من هر روز تو همین سرما با همین وضعیت داشتم کشیک میدادم ولی زنده موندم.
ولی اون چیزی که منو از پا در آورد اون وعده تو بود که هر لحظه منتظر بودم یک لباس گرمی به من برسونی و نرسوندی و الان با بدن بیجان من طرفی. این یک داستانه، ولی بسیاری از این داستانها در زندگی شخصی ما و در جامعه اطراف ما میتونه اتفاق بیفته، به این که ما به دوستمون عهد میبندیم، قول میدیم که آقا خیالت راحت، تو فلان کار رو انجام بده، من هم حمایت میکنم ازت، فلانجا گیر بودی رو من حساب کن، پولش با من. بنده خدا میره میفته وسط گردونه، موقعی که نیاز داره که دیگران کمکش کنن همه یکی یکی غیبشون میزنه. خب اونی که اون وسط بنده خدا از استرس و فشاری که بهش میاد آخر سکته میزنه میفته. چه فشارهای عصبی بهش وارد میشه. یه مجلس قراره بگیریم 20 نفر میگن که آقا ما میایم کمک میکنیم، وقت مجلس میرسیم این 2 نفر مونده. چقدر استرس، چقدر فشار، چقدر من دارم مصداقای جزئیشو میگم، مصداقای کلیشو هر کی میتونه تو زندگی خودش این رو پیدا بکنه. خب حق الناس مگه چیه؟ بعضی وقتا یه حقوقی وجود داره، بعضی وقتا ما با گفته های خودمون یه سری حقوق رو ایجاد میکنیم، باعث میشیم دل بنده خدایی بشکنه، بهش قول دادیم و به قولمون عمل نکردیم. وقتی که انسان عهدی میبنده، قولی میده، باید پای قول و عهدش وایسه. شما در تاریخ اسلام ببینید تو یکی از غزوات پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تو یکی از غزوات پیغمبر اکرم شکست خورد و اون چه غزوه‌ای بود؟ غزوه احد. چرا تو غزوه احد پیغمبر اکرم شکست خورد؟ به خاطر اینکه مسلمانان بر اون عهدی که بسته بودن، حضرت براشون عهد گرفت ازشون که آقا تو هر شرایطی حتی اگر پیروز شدیم غیر از دستور من کسی اینجا رو ترک نکنه. بر این پیغمبر اکرم عهد گرفته بود، ولی با این وجود دشمن از کاهلی اینها و سستی عقیده اینها استفاده کرد، نقشه ریخت برای اینکه اینها رو گول بزنه، اون پست خودشون رو ترک بکنن، که وجود مقدس پیغمبر اکرم تا مرز شهادت پیش رفت. زخم‌های متعددی که بر بدن مبارکش وارد شد و اگر وجود مقدس آقا و مولامون امیر المؤمنین علیه السلام نبود قطعا پیغمبر اکرم به شهادت میرسید. و اون کسایی که بعدها ادعا داشتن خیلی جالبه، یعنی یه وقتی باید بشینیم این سیره پیغمبر اکرم رو با همدیگه مرور بکنیم و از اون سوالات جدی که تو تاریخ میشه مطرح کرد و هیچ کسی هم نیومده به این جواب بده که یک سوال همه جا تو تاریخ گفتند که یک نفر اومد فریاد بزنه که دشمن شکست خورد برید غنایم جمع، اون یه نفر کی بود؟ چجوری که همه این تاریخ رو گفته این یه نفر کی بود؟ چرا اسم این آدم تو تاریخ نیست؟ اون تاریخی که سر تا تهش رو زدن، هر جا که فضیلت امیر المؤمنین علیه السلام بود پاک کردن، برای اون 2 ملعون نوشتن و هر جا که کثافتکاری های اونا بود پاک کردن و اسمشون رو از تاریخ برداشتن، تا جایی که تونستن تاریخ سازی کردند. لشکر اسلام رو کاری کردند که به شکست برسه، خودشون هم متواری شدند. یه عدم وفای به عهد تا اینجا داشت پیش میرفت که وجود مقدس پیغمبر اکرم داشت به شهادت میرسید، به خاطر اینکه پای اون کوه حاضر نشدن به عهدشون عمل بکنن.
از این عهد شکنی ها در طول تاریخ بسیار بوده و هست. یک روایت بسیار زیبایی از آقا و مولامون امام صادق علیه السلامه که حضرت فرمودن تعداد افرادی که با حضرت موسی علی نبینا و آله و علیه السلام عهد بستند، اینا رسیدن لب دریا، لشکر فرعون پشتشون، حضرت موسی از این که اینها بر عقیده سالمشون عهد گرفت، گفت با این شرایط من جون شما رو نجات میدم. عهد بستند با حضرت موسی. حضرت موسی عصاش رو به آب زد، دریا شکافته شد و قوم موسی اومدند و از دریا عبور کردند. وجود مقدس آقامون امام صادق علیه السلام فرمودند تعداد افرادی که با موسی عهد بستند و بعد از عبور از دریا پیمان شکستند، با تعداد افرادی که با پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم عهد بسته بودند در روز قدیر. در روز قدیر با پیغمبر اکرم و وجود مقدس مولامون اول مظلوم عالم امیر المؤمنین علیه السلام عهد بستند. 90 روز نگذشت، داستان برعکس شد، پیمانهای خودشون رو شکوندن. حضرت فرمودن تعداد کسایی که اونجا عهد بستن، عهد شکوندن، برابر همون تعدادی بود که با پیغمبر اکرم عهد بستند و عهد شکستند. داستان امت اسلام و امت بنی اسرائیل داستان عجیبی است که حضرات معصومین فرمودن نعل به نعل، دونه بدون عین همون در امت اسلام اتفاق افتاد. عین همون اتفاقی که در امت موسی افتاد در امت اسلام هم افتاد و خواهد افتاد. سامری اون امت اومد پیغمبرشون رو کنار زد و خودش میخواست جای پیغمبر رو بگیره. سامری این امت هم اومد خواست جای پیغمبر ما رو بگیره. لحظه به لحظه این دو ماجرا کنار همه تو خیلی از موارد، حتی در داستان ظهور امام زمانمون هم همینطور خواهد بود. و اتفاقاتی که برای بهترین شخص قوم بنی اسرائیل که شبیه ترینشون حضرت سلیمان بود در زمان پیغمبر ما هم اتفاق خواهد بود. عهد بستند در قدیر ولی عهد را شکستند. عهدی که با این دفعه دیگه نشد مثل داستان پیغمبر که یه امیرالمؤمنین مانع شهادت بشه. اینجا زهرای اطهر رو شهید کردن. همون عهدی که شکستند روز عاشورا سید الشهدا رو به شهادت رسون. یه عهد شکوندن ساده. بعضی وقتا ما بعضی از این امور اخلاقی رو خیلی ساده میگیریم. یه عهدی بود زدیم اونو بستیم اون شکوندیم. انصاف نداشتیم. حالا مگه چی میشه؟ مگه خلاف شرع کردیم؟ مثل اون بنده خدای تاجری که اومد پیش یکی از مراجع تقلید گفت آقا من رفتم آهن خریدم مثلا 1000 تومن، حالا من به حساب ایران میگم 1000 تومن، حالا شده مثلا 100,000 تومن. اشکال نداره من 100,000 تومن این آهنامو بفروشم؟ آقا گفتن نه اشکال نداره، ولی انصاف نیست. طرف خوشحال که به هر حال مشکلی نداره پاشد اومد بیاد بیرون، بعدن صداش زدن گفتم فلانی فقط همینقدر رو بهت بگم اگر شمر انصاف داشت سر ابی عبدالله را نمیبری. خیلی از اتفاقای بزرگ، خیلی از پاروخطی‌های بزرگ، خیلی از این انحرافات بزرگ از همین اتفاقات کوچیک نشأت میگیره. یه عهد ساده شکسته میشه.
از اون طرف وفای به عهد ممکنه جون یک انسان رو نجات بده. سه تا برادر بودند، پدرشون به قتل رسیده بود، اومدن خدمت وجود مقدس پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و درخواست کردن که ما میخوایم اون کسی که پدر ما رو به قتل رسونده تقاضاشو بده. حالا وجود مقدس امیرالمؤمنین علیه السلام هم بود و این اتفاق افتاد. داستان چیه؟ بیارید قاتل رو آوردن. چی شده؟ گفت من داشتم با شترم میرفتم، پدر اینها یه سنگی برداشت زد به شتر من افتاد مرد. منم برداشتم اون سنگ رو کوبوندم به خودش، پدر این هم افتاد مرد. خب حکم تو چیه؟ خب معلومه قتل نفسه، حکم هم قصاص. گفت آقا من وقت میخوام، 3 روز وقت میخوام. گفتم برای چی؟ گفت من یک برادری دارم، از پدر ما یه ثروتی به ما به ارث رسیده، اگر من اون ارث رو و اون سرمایه رو سر و سامون ندم تلف میشه، بذارید من این سرمایه رو به برادرم برسونم و بعد حاضر میشم که شما من رو قصاص کنید و به قتل برسونید. خب تو میخوای بری، کی میخواد ضمانت تو رو انجام بده؟ نمیشه که همینجور طرف بگه من میخوام برم. کی ضمانت این رو انجام میده؟ یه وقت دیدن ابوذر صدا زد که من ضامنش میشم. گفتن که ابوذر اگر تو ضامن این شدی و این برنگشت تو قصاص میشی، ضمانت دیگه. گفتش قبول، من ضامن میشم. فرد رفت، گفت بعد 3 روز برمیگردم. یه روز اول گذشت، روز دوم گذشت، روز سوم هم آخرین لحظاتش بود دیدن این مرد برگشت. خواستندش، گفتن که تو که رفته بودی میتونستی کلا فرار بکنی بری جونت هم نجات بدی، برای چی برگشتی؟ گفت درسته من انسانی رو به قتل رسوندم، ولی گفتم که اگر برنگردم بعداً نمیگن تو این مسلمونا یه چیزی به اسم وفای به عهد بود و دیگه بین مردم گم شده. گفتم احسن ابوذر، این ممکن بود بر نگرده، تو چرا ضامنش شدی؟ ابوذر جواب داد، گفت به خاطر اینکه بعدا نگن که خیر رسوندن و کمک رسوندن به دیگران از این امت پر کشیده. همین صحبت ها داشت رد و بدل می شد. 3 تا فرزند اون مقتول گفتن که ما همین فرد رو بخشیدیم و دیگه نمیخوایم قصاصش کنیم. شما برای چی دیگه نمیخوایم قصاص کنیم؟ گفتن که به خاطر اینکه بعدا نگن که دعوت به خیر از امت پیغمبر اکرم پر کشیده بود. یک وفای به عهد هم خودش رو نجات داد، هم این همه اتفاق معروف افتاد. 1 نفر ضمانتش رو کرد، ثواب ضمانت رو برد، هم 1 نفر بخشید، ثواب بخشش رو برد، هم خودش نجات داد. امام باقر علیه السلام فرمودند 3 چیز است که خداوند عزوجل در آنها رخصتی قرار نداده.
یکی از اون سه چیز بازگرداندن امانت به نیکوکار و بدکار. امانت گرفتی، برش گردون دست اون کسی که شما رو امین قرار داده. وقتی که پیغمبر اکرم در داستان خیبر وارد جنگ شدن و محاصره کردن، چند روز که گذشت غذاها تموم شد، مردم گرسنه شدند، دیدن چوپونی اومد کنار پیغمبر اکرم، گفت آقا من چوپون گوسفندای این یهودیای خیبرم، اگر اجازه بدین من این گوسفندها رو در اختیار شما بذارم که شما اینها رو ذبح بکنید و لشکر اسلام که گرسنه است گرسنگیش برآورده بشه. پیغمبر اکرم گفتن نه، هر چی باشه اون یهودی‌ها تو رو امین خودشون دونستن، این امانت دست توه و این کار تو خیانت در امانته. اون یهودی بود که جلوی پیغمبر اکرم ایستاده بود. حضرت گفت نسبت به دشمنت هم امانت دار باش. مورد دوم که خداوند رخصتی براش نذاشته و برخورد بکنه، وفای به عهد و پیمان، چه نسبت به نیکوکار چه نسبت به بدکار. میگم مسئله مبتلا بهش همین میشه دیگه. حالا شما نگی ما مسلمونیم فلانی که اصلا بیدین و ایمونه اینجا حقش هم خوردیم. اگر امانت دستتون، اگر باهاش عهدی میبندی، به هر حال اون چیزی که اینجا وسط وجهه اسلامه، وجهه مسلمانی است، اونجوری که حضرت فرمود شماها برای ما زینت باشید، مایه ننگ ما نباشید. بگن شیعیان امیرالمؤمنین به وفای به عهدشون معروفن. و سوم نیکی به پدر و مادر، چه نیکوکار باشن اون پدر و مادر و چه بدکار. یکی هم از این عهدها هر روز گفت، دیروز گفتیم دیگه، که مرتبه های متفاوتی داره امانت داری. این عهد بستن هم مراتب متفاوتی داره، بستگی داره که شما داری با کی عهد میبندی. یه وقتی شما داری با یه کارگری عهد میبندی، یه وقتی داری با یه شهرداری عهد میبندی، اهمیت پیدا میکنه دیگه این عهده. یه وقتی میای با یه رئیس جمهوری عهد میبندی، یه وقتی شما میای با کسی عهد میبندی که صاحب کل این عالم هستی است. عهد میبندی با وجود مقدس امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف. همون عهدی که ما هر روز صبح توصیه شده به ما، دعای عهد بعد از نماز صبح میخونیم توی اون دعا اللهم انی اجدد له فی صبیحة یومی هذا و ما اشت من ایامی عهدا و عقدا و بیعة له فی عنقی لا احول عنها ولا ازول ابدا. خدایا این صبح که رسیده دوباره من دارم اون عهد و وفایی که اون عهدی که با مولام امام زمانم بستم رو دوباره دارم تجدید میکنم. اجدد له، تجدید میکنم اون عهد رو با امام زمانم، دارم تکرار میکنم که خدایا اون عهد برگردن منه و از اون بر نمیگردم. اون چه عهدی میتونه باشه که ما با امام زمانمون ببندیم؟
اون چه عهدیه که میتونه اینقدر ارزشمند باشه که گفتیم امانتش اون افضل الامانش میشه این عهد رو وفا کنید. بالاترین درجه این عهد هم عهد با امام زمان. وجود مقدس امام صادق علیه السلام فرمودند رحم الله عبدا حبس نفسه علینا. خدا رحمت کند بنده ای رو که نفس خودش رو برای ما اهل بیت وقف بکنه. یه عهد دیگه، یه عهد. میگم آقا جانم یا صاحب الزمان، تمام وجودم رو وقف شما کردم. هر آن چیزی که در خود داشتم رو برای تو گذاشتم. وقتی که کسی خودش رو وقف میکنه، شما مسئله وقف رو میدونید دیگه. وقتی که مالی وقف شد، من این قرآن رو وقف کردم که در مهدیه هامبورگ خونده بشه. من حق ندارم اینو بردارم ببرم بذارم تو مسجد یه شهر دیگه، بگم آقا این اصلا خیلی خوب میشه، حرم ابی عبدالله قرآن میخواد، من اینو اینجا بردارم ببرم اونجا. کی گفته همچین اجازه شما داری؟ اگر زمینی وقف شد، ساختمونی وقف شد برای مسجد، آجرش رو باید تو همون مسجد دوباره خرج بکنن. حق ندارم بردارم من یه شهر دیگه بگم میخوایم مسجد بسازیم. وقتی که مالی وقف شد باید تو همونجا خرج بشه. علامه عسکری میفرمود من وقتی بچه بودم روی پیشونیم نوشتم وقف صاحب الزمان. یعنی جوونی من، زندگی من، زمان من، همه چیم وقف امام زمانه. و حداقل تا الان سعی کردم که حالا داستانی خودشون گفتم، سعی کردم به وقفم عمل کنم. وقتی که من وقف شدم برای وجود مقدس امام زمان، این که من برم گناه بکنم خلاف وقفه. چشمی که برای امام زمانه بره چشم چرونی بکنه، این خلاف وقفیه که خودتو وقف صاحب از زمان کردی. پایی که تو مسیر گناه بره، زبونی که بیاد شبهه بندازه، به مردم تیکه و تهمت بزنه، خلاف وقفه. رحم الله عبدا، خدا رحمت کنه. حضرت داره دعا میکنه خدا رحمتش بکنه. این دعاییه که نیاز به آمین گفتن نداره، چون ما دعا بکنیم بالاترین مرتبه دعا اینه که امام زمان دستش رو ببره بالا بگه الهی آمین. خود وجود مقدس امام داره برامون دعا میکنه که خدا رحمتت کنه، رحمت خدا برای تو باشه. اگر خودت رو، وجودت رو، مالت رو، زندگیت رو وقف این خانواده کردی، وقتی که همچین عهدی بستی دیگه باید زندگیت زندگی مهدوی بشه، چون خودت نیستی. فلانی میگم پیر غلام اهل بیت، پیر غلام اهل بیت، پیر غلام سید الشهداست، اعتبارش از سید الشهداست. غیر از اینه طرف وقف امام زمانش شد. این چه توفیقیه که خدا بذاره تو دامن ما که ما خودمون رو وقف اهل بیت بکنیم. وقف کردن میخوایم مثالش ببینیم. مثالش میشه سلمان فارسی که نگاه کردن دیدن که پیغمبر امیرالمؤمنین علیه السلام تو یک مسیر را رفتن و سلمان هم همراهش بوده، ولی فقط یک جای پاست. هر جا که امیرالمؤمنین پا گذاشت او پا گذاشت. زندگیش زندگی علیه. واقعا سلمان یک مثال فوق‌العاده است
که این جناب سلمان فارسی نزد ما ایرانیا و فارسی زبونا و خیلی ناشناخته است. یه وقتی من داشتم یه کتابی هست محدث نوری نوشته در مورد جناب سلمان، نفس الرحمن فی فضائل سلمان. من داشتم این کتاب قطوری هم هست، روایاتی که سلمان فارسی از اهل بیت برای ما نقل از پیغمبر اکرم و امیرالمومنین آورده. خب جناب سلمان فارسی وصی پیغمبر بود، وصی پیغمبر بود. کی اینو میدونست؟ فکر میکنم یکی از صحابی معمولی پیغمبر خدا بود. اصلا و ابدا. این همه تبلیغای غلط و دروغی که در مورد جناب سلمان میشه آتش پرست بود، بعد اومد مسلمان شد. خنده‌دار فکاهیه کسی که وصی پیغمبر بود. پیغمبر اکرم از 2 طریق وصایای پیغمبران گذشته بهش رسید. یک سری علوم بود و وصایل‌ها بود و کتب پیغمبران. نه، دو طریق به پیغمبر رسید. یک طریقش پدر امیرالمؤمنین حضرت ابوطالب علیه السلام، مؤمن قریش. و جالب هر دو وصی پیغمبران که اومدن وسایل رو تقدیم پیغمبر اکرم کردن، هر دوتا در تاریخ متهمن به کفر. یکیش سلمان فارسیه و یکیش جناب ابوطالب که هر دو هم حقشون واقعا ادا نمیشه. که حضرت فرمود اگه کسی میخواد حق ما اهل بیت رو ادا کنه بیاد اشعار ابوطالب رو بخونه، اشعاری که در مدح فرزندش امیرالمومنینه. اون اشعار رو میخونه میره موحدتر از این آدم رو کره خاکی نبوده. داریم تو روایاتمون که جناب ابوطالب بعد از نور اهل بیت علیهم السلام بالاترین رتبه رو نزد خداوند متعال داره. جناب سلمان وصی پیغمبر و اصلا سلمان رو از شهر و دیار خودش برای موحد بودنش اخراج کردن. خب کسی میدونه وقتی که سلمان صحابی پیغمبر بود چند سالش بود؟ میدونه کسی اینجا؟ این اطلاعات عمومی عزیزان ما چقدر؟ 400 سال، 300 خورده ای سالش بود. یک پیرمرد دنیا دیده. 300 میگم از 300 هست تا نزدیکای 400 در مورد سن جناب سلمان نوشته شد. اون داستان معروف رو همه شنیدیم که پیغمبر اکرم نشسته بودند، وجود مقدس امیرالمؤمنین علیه السلام هم نشسته بودند. حضرت خرما می‌خوردن می‌ذاشتن، امیرالمؤمنین خرما می‌خوردن می‌ذاشتن جلوی پیغمبر. این شوخی. شنیدین دیگه این داستان. حالا قسمت بقیه این داستان رو که نشنیدید من براتون بگم. وقتی که امیرالمؤمنین حالا همین شوخی که با پیغمبر بود و بلند شدن رفتن، خب جناب سلمان هم نشسته بود، به پیغمبر اکرم رو کردن. حالا بزرگتری هست، پیرمردیه، جا افتاده به پیغمبر با طعنه، یعنی با بیان شیرین، نه طعنه، عرضه داشت که دست این علی ناراحت نشی، جوونه، چیز خاصی نیست، حالا با همین خنده خوده. و داستان تموم شد. از مجلس اومد بیرون امیرالمؤمنین علیه السلام بود. گفت سلمان من جوونم؟ گفتش بله دیگه آقا، من 300 خورده ای، شما مثلا 30-40 سالتونه که واقعا پیش آدم 300 ساله، آدم 30 ساله دیگه 1/10 سن داره. حضرت گفتم پس گوش کن این داستانی که من میخوام برات بگم رو. گفت آقا سر تا پا گوشم. گفت یادت سلمان تو 30-40 سالت بود، داستان برای چند سال پیشه؟ 300 سال قبل. یادت 30-40 سالت بود، تو رو از شهر و دیار خودت انداختنت بیرون،
داشتی از کازرون رد میشدی. بچه کازرون بود. چند تا نقل هست، جی میگن، کازرون میگن، ولی علی‌الظاهر اون نقل درست اینکه جناب سلمان اهل کازرون بود. تو رو به خاطر اینکه موحد بودی اخراجت کردند. داشتی تو دشت میرفتی، رسیدی به دشت، من اسم دشته یوها همین الان تو ذهنم، دشت ارجن. رسیدی به دشت ارجن که شما از طرف شیراز به طرف کازرون میرید، یه دشت سرسبز بسیار زیبایی، دریاچه داره، رودخونه داره و به هر حال تو فصل بهار خیلی فضای زیبا و دلنشینی داره. رسیدی اونجا گفتی خستم، میخوام استراحت کنم. استراحت کردی، وقتی که خواب بودی محتلم شدی. بعد گفتی که خب حالا که بیدار شدم حداقل لباسم رو آب بکشم، خودم رو هم بشورم. لباست رو شستی، انداختی روی همین برای درختا و اینا، خودت هم رفتی داخل رودخونه. یادته؟ گفت بله یادمه. گفت بعد میخواستی از رودخونه بیای بیرون، دیدی یک شیر گرسنه لب رودخونه نشسته منتظر تو پاتو بذاری بیرون. از ترست نمیتونستی بیای از رودخونه بیرون. اون موقع یک سواری اومد اون شیر رو فراری داد. سلمان هم همینجوری متعجب گفت آقا درسته؟ گفت سوار رو یادته؟ گفتش نه سوار رو یادم نیست، خیلی سال گذشته. حضرت گفتن که چوب دستیشو یادته؟ گفت آره چوب دستیشو من یادم. حضرت دست کردن زیر عباشون، این چوب دستی رو در همین بود؟ گفت بله آقا همین چوب دستی بود. بعد امیرالمومنین فرمودن که سلمان بهار بود، دشت پر گل بود، برای تشکر از اون آقا تو رفتی یه دسته گل جمع کردی، یادته؟ گفت آره یادمه. حضرت دست کردن زیر عباشون، دسته گل رو بعد از 300 سال تازه در آوردن دادن دست سلمان. گفتن اینم دسته گلت مال خودت. سلمان همین جور بود. ببینید چه آقایی داریم و اصلا میشه با این آدم عهد بس و به عهدش هم واقعا عجیبه که چجوری اونها تو اون روزگار میدیدن امیرالمومنین و اینجور با امیرالمومنین تا میکردن. سلمان متعجب شد، به قول ما سر به بیابون گذاشت، رفت پیش پیغمبر اکرم سیدی و مولای. یک داستان عجیب اتفاق بود. پیغمبر چیه سلمان چرا اینقدر متحیر شد؟ حالا به زبون خودم گفتن آقا یه اتفاقی برای من 300 سال پیش اتفاق افتاد، من این داستان رو الی زماننا هذا برای هیچ احد و ناسی تعریف نکردم. علی سیر تا پیاز اون داستان رو گفت برای پیغمبر اکرم. نگاهش کردن گفتن سلمان تعجب میکنی؟ آقا تعجب نداره. گفت من یه چیزی از علی دیدم که این چیزی که تو گفتی پیش اون هیچه. گفت آقا شما چی دیدید؟ گفت وقتی اون شبی که من میخواستم برم به معراج، داستان معراج هم داستان بسیار زیباست. یعنی اون قسمت هاییه که واقعا نمیدونم چرا همه اینا میاد تو تاریخ ما یواش یواش محو میشه و برای ماها بیان نمیشه. که پیغمبر اکرم میرن به بیت المقدس، وقتی که وای میستن میخوان نماز بخونن، همه انبیا میان پشت پیغمبر نماز میخونن. وقتی که خیلی داستان داره، حضرت خواستن به سفر عرش برن و به معراج برن، از شدت این که حضرت داشت با اون اسب بهشتی میره بالا، سنگ زیر پای حضرت بلند شد. سنگ زیر پای و حضرت بهش اشاره کردن، گفتن بایست همینجا. و تا همین لحظه اون سنگ معلق بین زمین و آسمانه کنار بیت المقدس. و از اون پدر سوخته بازی های یهودی ها دقیقا همینه که جوری این رو چیدن که معلوم نیستش که این سنگ معلق بین زمین و آسمان، که تو تاریخ هست که وقتی می اومدن زنانی که آبستن بودن می دیدند این صحنه که یه سنگی با همچین عظمتی بین زمین و آسمان معلقه، از ترسشون بچه هاشون سخت می شد. اینا تو تاریخ هست.
لحظه به لحظه سفر معراج پیغمبر داستانی دیدنی و شنیدنی. پیغمبر گفتن تو اون سفر معراج که داشتم میرفتم آسمان اول رو رد کردم، آسمان دوم رفتم رسیدم به آسمان هفتم. به جایی رسیدم که دیگه نمیتونست جبرئیل بیاد. جبرئیل گفت پیغمبر اکرم از اینجا به بعد باید تو بری، چون اگر من جبرئیل بیام بال و پر من میسوزه. دیگه بقیه راه رو خودم رفتم تا رسیدم به عرش الهی. من بودم و خدا شروع کرد صحبت با من به وسیله یک شیری که گوشه عرش بود. صدا شنیدم، صدای علیه. چهره شیر رو دیدم چهره امیرالمؤمنین. با صدای امیرالمؤمنین و چهره امیرالمؤمنین در هیبت شیری خداوند متعال با من صحبت کرد. وقتی که از سفر عرش برگشتم، از معراج اومدم پایین، اولین کاری که کردم رفتم خونه علی. در زدم، علی اومد دم در. گفتم علی جان من رفتم همچین داستانی بود، رسیدم به عرش، شروع کردم با خدا صحبت که یه چیز عجیبی دیدم و اون این بود که صدای تو بود، چهره بود. بعد امیرالمؤمنین رو کردن به پیغمبر اکرم، گفتن سیدی و مولای اجازه میدی از اینجا به بعد بگم تو با خدای خودت چی گفتی؟ آقا ما با همچین خانواده ای طرفی، ذره این عالم برای امیرالمؤمنین و اولاد امیرالمؤمنین. به ذره گر نظر لطف ابو تراب کند، به آسمان رود و کار آفتاب کند. یه نگاه امیرالمؤمنین علیه السلام و اولاد امیرالمؤمنین که در زمان ما وصی و جانشینشون امام زمانمون هست به ما بکنه، روزگارمون عوض میشه. بعد ما با همچین انسانی واقعا میشه همچین عهدی نبندیم که یا صاحب الزمان خودم، زن و بچه‌ام، میگه نمی‌خوایم تو زیارت جامعه کبیره، خودم، زن و بچه‌ام، مال و منالم، همش وقت برای شما اهل بیت. خداوند متعال همه ما رو موفق بداره به این که بتونیم نوکرای خوبی برای آقا مولامون امام زمانمون باشیم. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج. خدایا ظهور امام زمان ما رو برسان. خدایا به حق زهرایت هر ظهور امام زمان ما رو برسان. خدایا دل امام زمان ما رو با ظهور خودش شاد بگردان. خدایا با ظهور امام زمان مشکل همه شیعیان جهان و مشکل تمام بشریت رو حل بفرما. خدایا همه کسایی که مریضن دوست دارن تو این مجالس باشن، کسایی که تمام امیدشون به همین مجالس، خدایا به حق امام زمانمون از ساعه شفا عنایت بفرما. خدایا قدیمیای ما، کسایی که باعث شدن این محبت امیرالمؤمنین و اولاد امیرالمؤمنین به ما برسه و الان وقتی که یه دونه یا علی میگیم جیگرمون حال میاد که چه آقا و مولایی داریم و الان در خاکند و دستشون از این دنیا کوتاه. تمام گذشتگان این جمع، پدر حاج آقای چاوشی و همه کسایی که به هر حال حق گردن ما دارن، خدایا از ساعه خیر و برکت و رضوان خودت رو بر این
امواتی که به هر حال از این جمع هستن جاری و ساری بفرما. خدایا همه گناهان ما رو ببخش و بیامرز. من نبی و آله رحم الله من یقرأ الفاتحه مع الصلوات.